what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. درود بر دوستان عزیزم. امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. امروز در ابتدا من رفتم به کافه جیزت که خیلی شیک و زیبا بود و اول ویدیو دیدیم. قیمت کافه این رستوران 50,000 تومنه و پیتزای متنوعی داره که از 200,000 تومان شروع میشه به بالا. پارک قیطریه هم دقیقاً روبروی کافه جیزت هست. دوستان عزیزی که قصد دارن با مترو به این پارک بیان میتونن تو خط 1 کهریزک تجریش ایستگاه قیطریه پیاده بشن و عزیزانی که با ماشین شخصی خودشون میان وارد بزرگراه صدر میشن و بعد بلوار قیطریه. امکانات این پارک زمین بازی مخصوص کودکان، زمین بازی بزرگسالان و همچنین یک قسمت مخصوص تنیس برای افرادی که تنیس دوست دارن. فرهنگ سرای خیلی بزرگ و سینما 3 بعدی و 2 بازارچه بزرگ داره که محصولات شهرهای مختلف به فروش میرسه. حالا تاریخچه این باغ به چه صورته؟ بوستان قیطریه در گذشته باغی متعلق به خواهر تنی ناصرالدین شاه قاجار بوده و به روایت تاریخ میرزا تقی‌خان امیرکبیر ساختمانی که اکنون محل فرهنگسرا و کتابخونه است رو احداث میکنه. در سال 1356 به همت شهردار وقت تهران دکتر غلامرضا نیکبی که خود نوه دختری شاهزاده زلالسلطان فرزند ناصرالدین شاه بوده، این پارک تبدیل به پارک قیطریه میشه. پارک قیطریه مساحتی در حدود 103,000 متر مربع دارد که فضای گلکاری و چمنکاری اون در کنار انواع درختان قدیمی جلوه خاصی به اون داده. توی این پارک آلاچیقای بزرگی بود که افرادی بودن که سنتور کار میکردن، کسایی بودن که رپ انجام میدادن و دوستانی بودن که بازی مافیا رو انجام میدادن. بریم که با هم بقیه ویدیو رو ببینیم.
پیش سنگا، میبینمتون ور دریا، رفتی چرا اون ور دریا؟ همخونی کنید بخونید. تو چشات معجزه میکرد، حالا شدی معجزه این درد. مشکلاتو جرأت دارم مثل تو نه، پشت نمیگم، مهمی که رد بدی یا نه. بگی مثل بچگیامم، از دیگه خسته شدم، قرار ما رفت تا قیامت. زیر نخلام رقصیدیم تو جزیره، اما دیگه فردا نیستی، منو تنها میذاری پیش سنگا. میبینمتون ور دریا، رفتی چرا اون ور دریا؟ تو هم شدی مثل اونا، قلب تو دادی تو را، تنهایی زنگ میزنی وقتی که رفتن مهمونا. منم شدم مثل خلا، گم شدم لای گلا، هر کی میبینتم بعد نگاه میکنم. زیر نخلا رقصیدیم تو جزیره، اما دیگه فردا نیستی، منو تنها میذاری.